سلام. امروز میخوایم در مورد مایورکا صحبت کنیم. البته نه در مورد اینکه مقصد تعطیلات بسیاری از مردم اروپا هوای آفتابی داره، سواحل زیبایی داره. البته امروز خیلی روز آفتابی هم نیست و هوا ابریه، بلکه میخوایم به یه دوره خاص از تاریخ مایورکا بپردازیم. با ما همراه باشید. تاریخ مایورکا خیلی جذابه. تا جایی که ما میدونیم از 7200 سال پیش از میلاد مسیح شروع میشه و شواهدی از عصر آهن و عصر برنز و تمدن‌هایی که تو اون دوره بودن توی این جزیره به چشم میخوره. میدونیم که بعد از اون هم فینیقی‌ها، یونانی‌ها و رومی‌ها هم تو این جزیره حضور داشتن. اما چیزی که ما امروز میخوایم در موردش صحبت کنیم هیچ کدوم از این دوران تاریخی نیست، بلکه یک دوره خاصی از تاریخ مایورکاست که حکومت بنی امیه پاش به این جزیره رسیده. جالبه، شاید کمتر به گوش ما خورده باشه. من به شخصه اینو در مورد جنوب اسپانیا بیشتر شنیده بودم، اما فکر نمی کردم تا این گوشه از مدیترانه اعراب پاشون رسیده باشه. پس بذاریم پیش از این که بپردازیم به جزئیات مدینه مایورقا از حکومت کردوبا که البته اسمی که بنی امیه بهش میگفتن، یه مقدار این جزیره به صورت کوتاه معرفی بود. مایورکا بزرگترین جزیره در جزایر بالئاریک و بخشی از کشور اسپانیا است و هفتمین جزیره بزرگ در دریای مدیترانه حساب میشه. پالما پایتخت این جزیره و همچنین پایتخت جامعه خودمختار جزایر بالئاریکه. جزایر بالئاریک از سال 1983 یک منطقه خودمختار از اسپانیا بودند. سواحل زیبا، مناظر کوهستانی، آب و هوای مطبوع و میراث تاریخی غنی جزیره سالانه هزاران بازدید کننده رو به خودش جذب میکنه. جالبه که بدونید در صومعه روستای والدموسا فردریک شوپن آهنگساز معروف لهستانی مدتی اقامت داشته و برخی از بهترین آهنگهای خودش رو اونجا نوشته. مسلمان‌ها زمانی که به جزیره مایورکا رسیدن و موفق شدن کل جزیره رو فتح کنن، این شهری که در پشت سر من می‌بینید که امروز پالما نامیده میشه رو به عنوان محل حکومت خودشون و در واقع پایتخت حکومت خودشون تو این جزیره انتخاب کردن. البته عنوان شهر توی اون زمان پالما نبود، بلکه همونجوری که قبلا گفتم به اسم مدینه مایورقا میشناختنش و به این اسم تو اون دوران معروف بوده. هنوز آثار حضور مسلمان ها تو این شهر هست. بریم با هم شهر رو ببینیم و لابلای اون هم رد پای مسلمان ها رو توی ابنیه‌ای که به جا گذاشتن با هم دیگه دنبال بکنیم. مایورکا یک نقطه استراتژیک وسط یکی از مهمترین دریاهای اروپا، یعنی دریای مدیترانه است و به همین دلیل هم مورد توجه بسیاری از ملت‌ها و حکومت‌ها در دوره‌های مختلف تاریخی بوده. اولین حضور اعراب در این جزیره مربوط به سال 707 میلادی میشه، در واقع اولین باری که پای اونها به این جزیره میرسه و اون شروع تقریباً 2 قرن جنگ بین ساکنین اروپایی این جزیره و اعرابه که در نهایت در سال 903 الجولانی که در واقع یکی از اشراف آندلس بوده، یکی از اشراف عرب آندلس بوده، یک سپاهی رو رهبری میکنه و در نهایت موفق میشه که مایورکا رو فتح بکنه و این آغازیه برای تحت سیطره قرار گرفتن مایورکا زیر نظر اعراب و بعد از یک مدت کوتاهی تبدیل میشه به یکی از مهمترین مراکز فرهنگی در کل امپراتوری جدید اسلامی.
مسلمان‌ها کل جزیره رو به 12 قسمت تقسیم میکنن و در واقع برای هر بخش یک سیستم آبیاری، آبرسانی و یه سری مجموعه حمام رو توسعه میدن که این در کل باعث میشه که کل جزیره مخصوصا در زمینه کشاورزی رشد بکنه و کیفیت زندگی در کل جزیره بالا بره. توی این شهر در واقع شهر پالمای امروزی 3 تا بنای مهم درست میکنن. در واقع بنای اول همون مجموعه حمام هایی که درست میکنن. بنای دوم یک مسجد جامع بزرگ درست میکنن که امروز دیگه اثری ازش وجود نداره و بعد از اینکه مسیحیان و اروپاییان موفق میشن که مسلمان‌ها رو شکست بدن، مسجد رو به کلی ویران میکنن و روش این کلیسای به سبک گوتیک رو درست میکنن که حالا میریم و اون رو خواهیم دید و در واقع اثری از اون باقی نمونده. و اثر دیگه یا ساختمان مهم دیگه‌ای که میسازن در واقع کاخ المدایناست که در واقع یک کاخ عربیه که اون هم امروزه تغییر پیدا کرده و شبیه اون چیزی نیست که مسلمان ها ساختن و دلیلش اینه که زمانی که اروپایی ها مجددا اینجا رو فتح میکنن یک معمار استخدام میکنن تا معماری کاخ رو تغییر بده، اگرچه اسکلت ها و ساختمان اصلی اون کاخ حفظ میشه، ولی چیزی که امروز ما به عنوان کاخ المداینا میبینیم توی پشت سر من هم مشخصه، خیلی شباهت ظاهری آنچنانی نداره با اون چیزی که در زمان اعراب بوده. پس میشه گفت که در واقع تنها چیزی که الان به شکل واقعی و به شکل اصلی خودش از زمان اعراب باقی مونده تنها حمام هاست که اون هم یک حمام از مجموعه حمام ها در این شهر باقی مونده. مسلمان‌ها توی این شهر 5 تا حموم تو نقاط مختلف درست کردن که تنها این حمامه که برامون باقی مونده. کلاً حمام هایی که ساخته طبیعتاً شبیه حمام های اسلامی شهرهای مختلف داره 3 قسمت بوده، یک رختکن، یک گرمخونه و یک سردخونه و روبروش هم یک باغ سرسبز به سبک باغ‌های اسلامی هم درست می‌کردن که همینجوری که ما می‌بینیم در واقع اینجا هم متشکل از یک ساختمان اصلی و یک باغ در روبروشه. یکی از ویژگی‌های این نوع حمام‌ها در واقع یک اتاق مرکزیه که یک تاق بشکه شکل داره در واقع و چند تا ستون احاطه شده. این اتاق در واقع یه جورایی هم کار سردخونه یا بخش سرد حمام رو انجام میداده، هم میتونسته کار رختکن رو انجام بده. بریم با هم بریم این قسمت از این حمام رو یه نگاهی بندازیم.
بازدید ما از حمام عربی اینجا به پایان میرسه و حالا از کوچه پس کوچه های شهر پالما با هم دیگه میریم به سمت کلیسای جامع سانتا ماریا پالما یا مسجد جامع بزرگ که امروز دیگه اثری از اون باقی نمونده. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. این کلیسا نماد فتح و پیروزی جیمز اول در جنگ با مسلمان هاست. در واقع این کلیسا نماد فتح و پیروزی جیمز اول در مقابل مسلمان هاست. بعد از اینکه موفق شد سیطره خودش رو توی این منطقه به طور کامل گسترش بده و حکومت خودش رو مستقر کنه، اولین کاری که کرد دستور داد که مسجد جامع مسلمانان رو به طور کامل ویران بکنن و روی اون این کلیسای گوتیک و با عظمت رو ساخت. در واقع کلیسای گوتیک با ویژگی‌های معماری خودش این عظمت و شکوه این پیروزی رو القا میکنه. همونجور که می‌بینیم طاق‌های بسیار بلندی داره که با استفاده از پشتبندها تونستن این طاق رو در ارتفاع بالا در واقع اجرا بکنن. این سبک و این بالا بردن ارتفاع انگار یه جورایی قانون جاذبه رو به سخره گرفته و این حقیقتاً یکی از ویژگی‌های این سبک معماریه. در مورد این سبک معماری میتونم بگم که شیشه های رنگی که درون فضاهای سبک گوتیک کار میشه باعث شده که نور به داخل فضا راه پیدا بکنه و یک فضای مرموزی رو درون ساختمون ها ایجاد بکنه. به نظر من این کلیسا یک نماد زیباست برای یک پیروزی و احتمالاً هر بیننده ای رو مجذوب خودش میکنه و به یاد میاره که چقدر ارزشمند بوده اون پیروزی برای مردمانی که این ساختمان رو ساختن. با هم بریم یه نگاه بکنیم به این ساختمان.
تصاویر از ایوان کلیسای سانتا ماریای پالما پایان قسمت اول از جستجوی ما در کوچه پس کوچه های مایورکا به دنبال رد پای اعراب و حکومت بنی امیه است. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودین. در قسمت بعد به کاخ عربی المدینا پردازیم و امیدوارم که شما را هم همراه خودمون داشته باشیم. تا اون موقع خدا نگهدار.